امیدوارم که حالتون خوب باشه و تنتون سلامت. در این کلاس در مورد عملکرد کلیه صحبت میکنم. این موضوع نسبتا کمی طولانیه دوستان که به 3 بخش اصلی تقسیمش میکنم: وظیفه و عملکرد کلیه، و بخش دوم چه آرزوهایی به کلیه مرتبطه، و بخش سوم داروهایی که با استفاده از اونها آرزوهایی که به کلیه مرتبطه بتونیم درمان بکنیم. اصلی‌ترین عملکرد کلیه حذف مواد زائد و مایعات اضافی از بدنه. خب تولید ادرار یک فرآیند بسیار پیچیده، یکی از مراحل دفع و بازجذبه. این فرایند برای حفظ تعادل پایدار مواد شیمیایی بدن ما خیلی ضروریه. یکی از وظایف اصلی تنظیم موادی مثل نمک، سدیم و پتاسیم بدنه که خیلی ضروریه توسط کلیه ها انجام میشه. بنابراین اگر نمک های ناسالم، آب های تصفیه نشده و آب های جوشیده نشده و نوشیدنی گازدار زیادی استفاده میکنید، اینو بدونید که کلیه نمیتونه این مواد رو دفع کنه و دچار عارضه میشه. و وظیفه بعدی کلیه هورمون های تولید میکنه که به کارکرد اعضای بدن ما تاثیر مستقیم میذاره، مثل مجاری ادراری و پروستات. خب بذارید مثالی براتون بزنم. کلیه هورمون های تولید میکنه که گلبول های قرمز رو تحریک میکنه و این هورمون های تولید شده توسط کلیه ها به تنظیم فشار خون و کنترل متابولیسم کلسیم کمک میکنه. بنابراین اگر فشار خون رفت بالا و فشار خون رفت پایین و این موضوع خیلی تکرار شد، نگاه کاملی به کلیه هاتون داشته باشید و تحت بررسی توسط پزشک قرار بدید. خب در کل کلیه یک نوع کارخانه بسیار قدرتمندیه که مواد زائد از بدن جدا میکنه، داروها رو از بدن خارج میکنه. میگم داروها رو از بدن خارج میکنه یعنی اینکه کلیه میتونه داروهای طبیعی رو از بدن خارج میکنه. اگر به مدت طولانی داروهای خیلی شیمیایی سختی استفاده بکنه، کلیه دچار عارضه میشه چون واقعا توان دفع این مواد شیمیایی رو نداره و مایعات بدن رو متعادل میکنه که اگر شخصی بدن سردی داشته باشه یا ترد کمکار و فشار خون پایین داشته باشه، عملکرد آب به تمام بدن خیلی کمتر میشه که دچار ترک لب، بیماری سلولیت و بیماری خشکی پوست صورت و بدن میشه. هورمون های آزاد میکنه که فشار خون رو کنترل میکنه. بنابراین اگر فشار خون پایین باشه، پرتاب ادرار خیلی پایین تره. معمولا کسایی که فشار خون پایینی دارن دچار پروستات میشن یا عفونت ادرار به دلیل اینکه بدن سرد، مجاری ادرار سرده و این گرما تو قسمت تناسلی وجود نداره و بنابراین حدود 13 تا 14 cc از این ادرار برمیگرده مثانه و دچار عفونت و سنکالیه میشه که توی بخش دوم بهش میپردازیم. و وظیفه بعدی یک نوع ویتامین دی فعال میکنه که باعث تقویت استخوان‌های سالم میشه. اگر کلیه فوق العاده سالم داشته باشیم، ویتامین های دی که تاثیر مستقیم روی غضروف و تراکم استخوان ما داره، میتونیم تراکم استخوان خیلی سالم تری داشته باشیم و بدون درد. واحد عملکرد کلیه به نام نفرون نام دارد. هر نفرون به یک لوله وصله. هنگامی که خون وارد نفرون میشه فیلتر میشه و مایعی که باقی میمونه در امتداد این لوله که توبول نام داره قرار میگیره و مواد مغذی جذب میشه و مواد اضافی از طریق ادرار خارج میشه. بنابراین دوستان، اگر کسی که فشار خون پایینی داره و مشکلات تب سرد داره، ویتامین هایی در بدن جذب نمیشه و کلیه دچار عارضه میشه و تراکم استخوان خیلی ضعیفتر میشه و دردها و صداهایی در قسمت های بافته استخوان ایجاد میکنه. خب تا اینجا کافیه. در کلاس بعدی توضیحات خیلی بیشتری بهتون میدم که چه عارضه هایی در بدن به وجود میاره، مثال هایی که براتون زدم، و بخش های بعدی به داروهای اون میپردازم. براتون آرزوی موفقیت و سلامت میکنم. روز باشید.